عشق کلمه مقدسیه و خیلی این کلمه رو مهم میدونن، ولی بعضیا انقدر مهم میدونن که به خاطرش دست به هر کاری میزنن. سلام، خوش اومدی به کانال کدت است. برگشتم با داستان ترسناک عشق امی قسمت آخر. پیشنهاد میکنم اول قسمت های قبلی رو ببینید، اگرم حوصله ندارید یکم بعد یه خلاصه ازش رو میبینید. بریم سراغ آنچه گذشت. یه شب سونیک در حال دویدن بود که یکی بیهوشش میکنه. اون بیدار میشه و متوجه میشه که امی اون رو دزدیده و به زیر زمین آورده. دلیل این کار اینه که امی سونیک رو دوست داره، ولی سونیک علاقه‌ای بهش نداره و میخواد به زور عشقش رو بهش تحمیل کنه. در حین جر و بحث اونا تیلز وارد میشه تا امی رو ببینه. تیلز بو برده که توی زیرزمین یه خبریه. امی مجبور میشه کار اون رو تموم کنه. امی برمیگرده پیش سونیک و میگه که چیکار کرده. سونیک خیلی عصبانی میشه و به امی میگه که تبدیل به یه قاتل شده. امی میره خودش آماده کنه تا با سونیک ازدواج کنه. در همین حین ناکل سر و کلش پیدا میشه و داره دنبال تیلز میگرده. اون هم به امی مشکوک میشه و امی هم دومین قتل خودش رو انجام میده. وقتی برمیگرده پایین میبینه که سونیک خودش رو آزاد کرده. امی برای اینکه سونیک دیگه نتونه فرار کنه یکی از پاهاشو میشکنه. امی میخواد مراسم رو انجام بده، اما سونیک میگه من ازت متنفرم. در آخر اون نقاشی که امی کشیده بود و پاره میکنه. امی گریه کنان روی زمین میفته و سونیک کشون از اونجا میره. و اکنون ادامه این ماجرا. شادو امی رو میبینه که ناراحته. ازش میپرسه که چه اتفاقی افتاده، اما امی گریه کنان فرار میکنه. یکم بعد اون امی رو میبینه که داره از تیلز توپ بیسبالش رو قرض میگیره. شادو میره پیشش و میگه امی چی شده؟ امی رو جواب میده هیچی، فقط میخوام یه هات داگ بخرم، قراره یه جور سورپرایز باشه. الان چند روزه که گذشته. شادو و چند نفر از اهالی تعجب کردن چون درست ظرف چند روز سونیک پیدا نشده هیچ. تازه ناکلز و تیلز هم ناپدید شدن. شادو به این قضیه مشکوکه. امی چکشش رو برمیداره و میخواد بره دنبال سونیک. سونیک از خونه امی میاد بیرون و لنگ لنگان راه میره. اون جلوی پاش خون میبینه. وقتی جلوتر رو نگاه میکنه اون ناکلز رو میبینه که حالا مرده. سونیک میخوره به سطل آشغال و پلاستیک زباله میفته پایین. توی اون پلاستیک جسد تیلزه. همین موقع امی داره سونیک رو صدا میزنه و دنبالش میگرده. سونیک سعی میکنه سریعتر حرکت کنه، اما در آخر امی به اون میرسه و با یه ضربه سونیک رو میندازه زمین. سونیک تسلیم نمیشه و سعی میکنه فرار کنه. امی هم اجازه میده یکم راه بره. یه جورایی میخواد باهاش بازی کنه. سونیک میرسه لبه پرتگاه. اینجا خیلی براش آشناست. در واقع اینجا همون جاییه که توی خواب دیده بود. امی بهش میرسه و یه ضربه دیگه بهش میزنه و میگه نمیتونی از دست من فرار کنی. عشق ما پاکه. ما فرار میکنیم و هیچ کس ما رو پیدا نمیکنه. فقط من و توییم. سونیک میگه اما ما دوستیم. این کارو نکن. امی فریاد میزنه و میگه ما دوست نیستیم. ما عاشق همیم. و یه ضربه دیگه میزنه. اما سونیک جا خالی میده. امی تعادلش به هم میخوره و داره میفته داخل پرتگاه. در لحظه آخر اون دست سونیک هم میگیره که با هم بمیرن. سونیک لحظه آخر مانع از افتادن میشه و آویزون میشن. امی هم پای اون رو گرفته، پایی که شکسته. امی از سونیک درخواست میکنه و میگه من دوستت دارم و میدونم که برات مهمم. لطفاً کمکم کن. ولی سونیک با گفتن جمله تو هیچ ارزشی برای من نداری اون رو رها میکنه و امی سقوط میکنه. سونیک خودشو کشیده بالا و میخواد بره یه جای امن، اما نمیتونه طاقت بیاره و توی جنگل بیهوش میشه. همین موقع امی توسط آب به خشکی آورده میشه. چشماشو که باز میکنه یکی جلوش وایساده. فکر میکنه که اون سونیکه، اما در واقع اون سونیک نیست.
خواستم بگم این پایان فصل اول بود و فصل دوم هم داره. اگه فصل دوم خواستین تو کامنت بهم بگید. و در آخر باید بگم میدونم اوضاع معیشتی به شدت بده، دلار رفته بالا، تورم بیداد میکنه. خب از دست من کاری ساخته نیست. امیدوارم روزی برسه که ما نه نگران معیشتمون باشیم نه نگران جنگ. فداتون بشم. خداحافظ.